سلام علیکم عزیزین، سلامت خانم و سلام باشین. یک ویدیو در یوتیوب تماشا کردم. مرد قبر کنه در این قبر ویدیو کردگیش زنده قبر کنه نیست، فهمون نیست که این قبری آدم در اینجا میه به خود میسپرنشه. ای خواهر و ای برادر میگه هم جای هممون نمیجه، میگه به کسی بدی نکنین، به کسی بخیلی نکنین، به کسی جنجال نکنین، دلرنجانی نکنین. اینجا میارن شما رو میگه به خاک میسپرن، همشون میگردن میرون. سوال جوابی تو خدا اینجا میگه میشه در این قبر کندیسه ویدیو کردینش با تاجیکم قاخ شده دیسه که میگه عاقبتی هممون نمیجه. میگه ما باید که از می دنیا باید که توزه رویم که در اونجا سوال جوابمون آسان شود. خش تاور میگه من وارد در جمعی مانده خدا تو در نزد خداوند چیکار میکنی؟ تنها سوال جواب با الله تعالی میشه. برای همین هر یک ما خانه آخرتمون رو خودمون میسازیم. خودمون میسازیم. چه که در خانه در دنیا میسازیم او در تریزه دیوار چی داره، توری بوم کریشه داره، پل داره، پاتالوگ داره. خاصه خانه قیامت هم خیلی جنت میگیم. جنت ساختن انسان خودش میسازه با عملهای نیکش، با رفتاری نیکش. باش میگن یک کس مثل کار مشکلش آسان کردن، یک کس صدقه میده، یک پدر مادر دعاش گرفتگی، مثل خدمتی خسرش تو کردگی، شوهر اطاعت کردگی، فرزند تربیه خوب دادگی، از گناه ها از من کرده خداوند دوری جستگی و چیزهای چی میگن اجازه داده خداوند عمل کردگی، زندگی کردگی، با همسایش مثل جنجال نکرده، قهری نبودگی، با همکارش، با خشتبارش مثل قهری نبودگی، خشتبارش قدی دوستی میکردگی، با غیر مسلمان ها معامله خوب میکردگی، با غیر مسلمان ها باید معامله خوب کنیم. همه اینها در چیزی ما حیاتی دائمی ما در قیامت چیکار میکند؟ جوابگو میباشد. کاری نکرده باشیم گفتیم مردک قبر کندیسته که جای خوابی شما اینجا میشه، کاری خوب کرده باشیم جای خوابمون آرام میشد. این نمیدونی دنیا دارم میسو که کار نکرده باشیم اون کسی ما رنجنگی باشه شب آرام خواب میریم هم هسته خواب میکنیم. قیامت هم فکر کنیم که همون خیال کسی که از ما رنجگی باشه آدم خواب نمیبره. این آدمایی که شب خواب نمیکنن چگونه آدمایی میدونین؟ آدمایی که آدم خیلی جنگن، قهریان، یوغیان گفتیم کم پیرم سفیدا شب خوابشون نمیبرن. قیامت فکر میکنه که آدم باید خوب میرن در قبر. البته که برای عمل نیک همه کارهایی که نیک که ما در دنیا میکنیم در قیامت در قبرم، در پس از قبرم حیاتم با ما چی میشه؟ دستگیری میشه انشاءالله. مینه دارم از شما، لیکن گپای زور گفتم آدم قبر کن. ای خواهرها، ای برادرها، از کارهای بد دست کشید میگه به کارهای نیک خوب میگه چی شوید، دوده شوید. بله مینه دارم از شما.